تازه متوجه شدم که نیروهای مسلح ما جان مرکفان و از خودگذشتگان و دلاورانی هستند که به این سادگی دشمن قدرت این که بتونه در اونها نفوذ بکنه نداشته و نخواهد داشت. گرچه می‌بافند بهر شیرها زنجیرها بغضای موشکی دشمن. الله اکبر، الله اکبر. و وجود این عزیزان باعث شده که ما در منطقه با قدرت بتوانیم حرفها و گفتگوهای خودمون رو در ایجاد ارتباط و صلح و آرامش با قدرت اعمال کنیم. بلند و راهبردی با قابلیت عملیات کشف، رهگیری و ابقای بالستیک در تمامی شرایط آب و هوایی مختلف. الله اکبر، الله اکبر. امروز افتخار میکنیم ارتش نیرومند ما در ساخت و تجهیز تمام ابزار مورد نیاز دفاع کشور با قدرت پیش رفته، در هوا، در زمین و در دریا، در پهباد، در ابزار جنگی که مورد نیازه که حتی دشمن تصور اون رو نمی‌کرد. نیروهای ارتشی ما و نظامی ما توانستند که غلبه کنند بر فناوری‌ها و تکنولوژی‌های مورد نیاز کشور ما.